سلام و درود بینندگان نهایت عزیز و گرامی. با آرزوی تنصیحاتی و خانوادگی شما عزیزان، برنامه شرح قصه ها و بیت های کتاب حضرت مولانا جلال الدین بلخی مثنوی معنوی را ادامه می دهیم. خب امروز در دفتر سیوم یکی از قصه هایی که در مورد پیوسته طلب کردن یک چیز را همیشه بردوام خواستن و چندین پیام های دیگر که در آخر قصه برای شما میگوییم اون را بیان خواهیم کرد. خب مولانا این قصه را به این مناسبت می آورند که با این بیت وقتی که قصه قبلشون تمام می شود، گریه که مور سلیمانی بجست من گران در جستن او سست. اگر میگن حتی یک مور، یک همون مور که بسیار جانوری خورده است، میگویند اگر وی کوشش کند تا اینکه به مقام سلیمانی رسد، یعنی از خوردی بسیار به یک بزرگی، به یک مرتبه بلند رسد، تو میگن از اینکه او سست آهسته آهسته طلب میکند به این ننگر، چون که او پیوسته طلب میکند و میخواهد به این مقام رسد، این حتما میرسد. بعد در ادامه میگن هرچی داری تو زیمال و پیشه، نه طلب بود اول اندیشه. حتی تو خودت میگن بینگر که امروز هر چی در اختیار خودت داری، مگر همین داشته هایت پیش از این فقط در ذهنت نبود، فقط یک طلب، یک اندیشه، یک فکر نبود. چون مثلا ما در واقع هر چیزی که به دست می آوریم، پیش از این که ما خودی او را گیریم، خودی او را به دست آوریم، اول در ذهن او را می پروریم، سپس او را چی به دست می آوریم. حالا بعد این بیت را که میگویند به آن قصه میپردازند که حکایت آن شخص که در عهد داوود علیه السلام شب و روز دعا میکرد که مرا روزی حلال ده و بیرنج باشد. خب قصه این است: یک مرد همه روزه همیشه از خداوند فقط طلب میکرد که خدایا به من یک روزی حلال ده، اما باز بیرنج و به عذاب باشه، یعنی که مهنت نکنم و همون روزی حلال را چی به من دهی. این دعا را او پیوسته میکرد. یک روز در عین همین دعا کردن بود که یک گاو آمد در خانه او را با شاخه‌اش زد و کشاد و وارد خانه این مرد شد. این مرد هم به شکرانه اینکه دعایش قبول شده است، در جای کرد را گرفت و گاو را ذبح کرد، گاو را کشت. خب برای اینکه گاو را پوست کند سراغ قصاب رفت و قصاب را آورد و گاو را در پوست کردن بودند که صاحب آن گاو که گاوش را جستجو میکرد، وقتی که فهمید به خانه این مرد آمده است، آمد وارد خانه گشت و دید الکی گاوش پوست کردن گاوش را و دیگر جنگ و دعوا را برداشت. و وقتی که این مرد را گفت برای چی این کار را کردی، این گفت که خب من از خداوند یک روزی حلال به رنج و به عذاب میخواستم، این گاو هم اومد، من هم فرصت را غنیمت شمردم و گاو را گفت کشتم، یک روزی حلال. خب این مرد قهرش آمد، خلاصه این مرد گاو کشته را گویم زده به نزد حضرت داوود برد، تا اینکه چون حضرت داوود در آن دور هم پیامبر، هم حاکمی همون شهر گویم و هم قاضی، مثل حکم قاضی را اجرا میکردن که همه حکم ها رو بین اون نفران مثلا چی میکردن. بعد وقتی که به نزد حضرت داوود آمدند، حضرت داوود گفتن خب چی جنگ است، چی دعوا است؟ گفت این مرد گفت خلاصه همین طور کرد، این گاو ما کشت. حضرت داوود از اون مرد پرسیدن که خب این گاو این مرد را برای چی کشتی؟ کی تو را اجازه داد؟ قانون دولت یا که شریعت یا که نمیدونم یگان عرف و عادت، از روی چی چیز تو این را کشتی؟ خب این مرد گفت راستی، گفت من 7 سال است که از خداوند روزی حلالی به زحمت طلب میکنم، همه میدونن، گفت همه میدونن این کاری مرا. خب این روز هم گفت خداوند این رزق روزی حلال را وقتی که به من رسون، به هم خیلی به زحمت، من هم به خاطر نفس خودم، نه به خاطر شکرانه اجابت شدن دعایم، این گاو را گفت کشتم. حضرت داوود خوب حیران مونده بودن که چی کار کنند. این مرد از این طرف شور می برداشت که این گاوی ما را کشته است، این مرد می گفت که خوب این دعای من قبول شد، من این کار را کردم. وقتی که حضرت داوود دیدن خودشان نمیتوانند قضاوت کنند، از آنها فرصت طلب کردند و به محراب رفتند و به
روز و نیاز به خداوند پرداختند تا اینکه از جانب خداوند یک وحی به آن کس رسد و آمده این حکم را برآورند. خب وقتی که رفتن روز و نیاز کردن، وحی آمد و حکم را برای حضرت داوود رسانید خداوند. حضرت داوود آمدند به اون مرد گفتند که بیا به صاحب گاو، بیا تو از دعوای خودت گذر. خب این که این مرد گاوی تو را کشت، تو از دعوایت گذر چون حق این بود. این مرد یک باره خودش را به دیوانگی زد، گفت تو چرا در حق ما ظلم میکنی؟ این گاوی مرا کشت، باز تو میگویی حق این بود؟ داد و فریاد کرد، مردم را جمع کرد. حضرت داوود گفتند زیاد دیوانگی نکن، تو باید حتی تمام مال و اموالت را هم به این مرد دهی، غیر از اینکه گاوت را کشته است تمام مال و اموال و داراییت را، همه چیز را به این مرد دهی. خب این مرد باز دیوانه تر شد، دیگر همه را جمع کرد، آمد گفت ببین این داوود گفت در حق ما چی حکم ناعادلانه میبرد، چی ظلم در حق من کرده ایستاده است. مردم هم دیگر همه شک کردند که خب داوود پیغمبر این چه حکمی هست که مثلا در حق این بیچاره میبراری؟ این گاو این را بزرگ کشته است، و جای اینکه تو پولی گاو این را از این ستانی به این مردهی، باز میگوی تمامی دارایت را به این بخش. این چه حکم است؟ حضرت داوود دیدن که دیگر همه مردم از عدالت پیغمبر شک کردند، از این حکم شک کردند و گفتند که این دیگر یک ظلم است. گفتند اکنون من آن رازی که پنهان کرده بود خداوند سالهای زیاد، مجبورم به خاطر آشکار شدن حقیقت این راز را کشایم. و همه مردم را گفتند بیاید همراه من به صحرا می رویم. همه را گرفتند، از جمله آن گاو کشته را و صاحب گاو را و دیگر مردم را به صحرا رفتند. وقتی که نزد یک درخت کلان رسیدند که بسیار درخت بزرگ بود، گفتند در زیر این درخت به مشام من بوی خون می رسد. و مردم را امر کردند که زیر درخت را کوبید. در زیر این درخت یک جسد هست، یک مرده هست و در نزد او یک کارد هست در پهلوی او. آنها گفتند خب چیش خبر شده است، چه قضیه است؟ تو اول ما رو بگو. گفتند که چون سالهای پیش، چندین سال پیش، این صاحب گاو پدر این مرد را که این روز گاو را کشت و شما این را عیبدار میکنید، در اصل این غلام پدر این بود و یک روز آمد و پدر این مرد را بیچاره را کشت و در زیر همین درخت او را گورانید و سراسیمه شده، کارد را هم در پهلویش پرتافت. این را کشت و تمام مال و دارایی پدر این را برای خودش صاحب شد و چندین سال یک بار حتی برای فرزندان یتیم این یک برده نان هم نداد. این روز خداوند راز این را آشکار کرد، به سبب اینکه نفس او زیادتی کرد، حتی دلش نشد از یک گاو هم گذرد. اکنون تمامی مال و اموال این را میگیریم، به صاحب اصلیش، به فرزند همون مرده گوییم میدهیم. مردم تعجب کردند. وقتی که در واقع زیر درخت را کافتند، دیدند که آن مرد خوابیده است و در پهلویش یک کارد هم هست که نام همون غلام گوییم، این کسی که این روز دعوا میکند، در همون کارد حکاکی شده است، نوشته شده است. و مردم هم دیدند، حکم را تصدیق کردند و قصاص گرفتند و همه آن اموالی که این مرد برده بود و فرزند او، یعنی به این مرد گاو کشته، خب برگردانیدند. مولانا با این قصه مثلا این پیام رو میخواهند گفتن که ببینید این مرد، اینجا چندین پیام ها دارد. البته این مرد از سبب اینکه چندین سال پی در پی از خداوند همیشه روزی حلالی به زحمت طلب میکرد، ببینید همون رو هم رسانید. خب مولانا البته نمیگویند که ما هم در یک جا نشسته فقط همین کار را کنیم. مقصد این است که خب یک چیز رو وقتی ما میخواهیم به دست آوردن، زود خسته شده از بحر اون نبراییم، یعنی پیوسته طلب کنیم، پیوسته حرکت کنیم، پیوسته کوشش کنیم، حتما به اون مراد خود، به اون چیزی که میخواهیم به دست آوریم میرسیم. و مولانا در آخر قصه بعد اینجا میخواهند اون رمزهایی که در داخل این قصه هست برای ما کمی کشایند. مثلا اینجا میگن که نفس خود را کش، جهان را زنده کن. نفس خود را کش، جهان را زنده کن. خواجه را کشته است، او را بنده کن. مولانا میگن ای انسان، تو نفس خودت را کش. یعنی نفس را کشتن به این معنی نیست که سرش را برید، یعنی او را مهار کن، او را
زیر اداره خودت گیر. لجام او را دست خودت گیر، لجام نفست را، چون در وجود ما انسان ها شاه اصلش روح هست، اما میگویند برعکس شده است، این نفس خواجه را کشته است، یعنی روح ما را زیر اداره خودش گرفته است، بر سر روح ما غالب آمده است و در مملکت تن ما گوییم نفس حکمرانی میکند، حالا که باید روح حکمران باشد. اما برعکس شده است، نفس غالب آمد بر سر ما و روح را مغلوب کرد و دیگر رنگی که این مرد خواجه خودش را کشت و همین مال او را صاحب شد، نفس ما هم روح ما را گویا کشته است و تمام این مملکتی تن ما را تصاحب کرده است، به دست آورده است و هر کاری که خواهد، هر امری که خواهد ما را امر میکنند، ما آن کار را اجرا میکنیم. بعد در بیت بعدی مولانا میگن مدعی گاو نفسی توست هین، خویشتن را خواجه کرده است و مهین. خب میگن که تو آگاه باش که آن مدعی گاو، یعنی آن کسی که آمد نزد حضرت داوود دعوا کرد که این گاو مرا کشته است، گاو مرا برده است، این همون نفس ما هست. در این نقش اگر ما آنها را سیمبل اشاره کنیم، رمزها را، این همون مدعی گاو، این همون نفس ما هست. میگن مدعی گاو نفسی توست، آگاه باش هین، خویشتن را خواجه کرده است و بهین. لیکن آمده خودش را خواجه کرد، خودش را راهبر این تن ما کرد، چون بر سری خواجه پیروز شد. خواجه همون روح ما بود. آن کشنده گاو عقل توست رو، بر کشنده گاو تن منکر مشو. اما این مردی که گاو را کشته بود، این چی هست؟ عقل تو هست. اون مردی که گاو را کش، این عقل تو هست میگویند و تو بر این کشنده گاو منکر نشو، تو با این را انکار نکنو، با این سر یک اندیشه آید و بر سری چی؟ نفسی خودت غالب شو. میگویند مولانا عقل اسیر است و همه خواهد ز حق، روزی بیرنج و نعمت بر طبق. این عقل ما در اکثر موردها اسیر نفس می شود و همیشه دنبال چی است؟ روزی بی زحمت میخواهد، یک رزق روزی، یک مالی بی زحمت همین طور دستش آید. این کار نفس است که وقتی که عقل ما رو بر سرش غالب می شود، دیگر نمیخواهد خودش را برنج اندازد و میخواهد یک روزی مفت به دست آورد. به این خاطر وقتی که این خواهش در او پیدا می شود، انسان تنبل می شود و از پی کارهای می شود که دیگر مهم نیست او چی کار است، مهم این که همین روزی را به دست آورد، همین پولی بی دردی میان را به دست آورد. برای او دیگر فرق نمی کند در برابر چی چیز، با دست دادن چی چیز این را به دست می آورد، برای او دیگر فرق نمی کند. عقل اسیر است و همه خواهد ز حق، روزی بی رنج و نعمت بر طبق. خب مولانا خوب ببینید که غیر از این که مثلا در اول گفتیم که میخواهند گویند که پیوسته اگر ما طلب کنیم قطعاً به همون مراد خودمان رسیم، و در این آخر هم با گشادن این رمز این قصه زیبا رو برای ما و شما چی روشن‌تر میکنند. خب امیدوارم عزیزان ما هم توانیم برای رسیدن به مقصودهایمان، برای رسیدن به آن نقشه های در پیش گذاشتهمان اراده مستحکم، اراده قوی داشته باشیم که خب به اندک وزیدن باد و چیها از راه خود نگردیم و تا رسیدن به مقصودمان همیشه کوشش کنیم و طلب کنیم و همچنین این روحمان را دوباره بر سر نفس غالب آوریم و توانیم برای خودمون یک زندگی بسیار زیبایی ساخته باشیم. تا ثبت ها و برنامه های بعدی دوستانم، خدایا رو مددگارتان باشد. خیر عزیزان.